با سلام، من فرشید آچاک متخصص گوش و حلق و بینی هستم. امروز میخوایم در مورد انحراف بینی صحبت بکنیم. بیماری که دچار انحراف بینی هستش معمولاً شکایتش به این صورتی که احساس گرفتگی در یک طرف بینیش به صورت دائمی داره. یعنی مثلا اگه انحراف بینی داره همیشه میگه که طرف چپ بینی یا راست بینی گرفتگی داره. از یک طرف راحت تنفس میکنه و از طرف مقابل تنفسش سخته. علت این مشکل تغییر شکل تیغه میانی بینی یا سپتوم بینیه که در واقع حفرات بینی رو به دو نیمه راست و چپ تقسیم میکنه. به طور کلی هیچ فردی به صورت مادرزاد تیغه بینیش کاملا صاف نیست و همیشه یک مقدار انحراف به طرف چپ و راست وجود داره. ولی مهمترین مسئله اون احساس تنفس بیمار و راحتی تنفس از دو طرف بینیشه. اگه فردی احساس میکنه طرف راست یا چپ بینیش به صورت دائم گرفتگی داره، ممکنه علتش انحراف تیغه بینی باشه که بعد از معاینه و در صورت لزوم انجام اقدامات تصویربرداری مثل CT اسکن از سینوس های بینی و تیغه بینی تشخیص مشخص میشه و در صورت لزوم تحت جراحی اصلاح انحراف بینی قرار میگیره. درمان جراحی اصلاح انحراف بینی به دو روش انجام میشه. روش قدیمی‌تر روش بسته است، به صورتی که از طریق حفرات بینی تیغه بینی اصلاح میشه. در موارد خیلی شدید که امکان اصلاح انحراف تیغه بینی به صورت بسته وجود نداشته باشه، ما این روش رو از روش باز برای اصلاح انحراف بینی استفاده میکنیم و تا حدود زیادی روش جراحی شبیه به روش جراحی زیبایی بینی. اگه فرد همزمان مشکلات ظاهری هم داشته باشه، در روش باز میشه مشکلات دیگرش رو هم برطرف کرد. توصیه ما برای بیمارانی که انحراف بینی دارن و مشکل زیبایی هم دارن و درخواست انجام جراحی زیبایی دارن اینه که این عمل رو به صورت همزمان انجام بدن. نه تنها هزینه بیشتری برای بیمار و 2 بار بیهوشی رو بهش تحمیل میکنه، کیفیت عمل زیبایی بینیش رو بسیار پایین میاره و جراح دوم حتی اگه کسی باشه که جراحی انحراف بینی رو خودش انجام داده باشه، خیلی موفق به اصلاح مشکلات مربوط به ظاهر بینی نخواهد شد، چون برای اصلاح مشکلات ظاهری بینی از اظروف‌های داخل تیغه بینی استفاده می‌کنیم و اگه در جراحی اول اظروف‌ها خارج بشن و کجی‌هایی که داخل تیغه بینی وجود داره اصلاح بشه، برای جراحی دوم اظروفی وجود نخواهد داشت. در مورد مراقبت‌های بعد از عمل، در گذشته از تامپون‌های خیلی بزرگ برای جلوگیری از خونریزی بعد از عمل بینی استفاده میشد که یه ترس خیلی شدیدی در اکثر بیمارانی که این عمل انجام دادن ایجاد میکرد. این ترس تو عوام خیلی وجود داره و از ترس درد این تامپونا مراجعه نمیکنن. در حال حاضر ما به ندرت از اون تامپونا استفاده میکنیم. در روش‌های جدید از اسپرینت‌های سیلیکونی برای اصلاح انحراف بینی استفاده میشه که اصلا درد نداره و بیمار حتی متوجه وجود اونا داخل بینیش نمیشه. بعد از 1 تا 2 هفته اون اسپرینت‌ها خارج میشن و فرد خیلی راحت میتونه در دوران نقاهت بینیشو شستشو بده و حتی از بینیش به راحتی تنفس بکنه. از مراقبت‌های دیگه‌ای که بعد از عمل انحراف بینی بیمار باید رعایت بکنه، پرهیز از کارهای سنگین به مدت حد اکثر 6 هفته است. تو 3 هفته اول نباید بینیشو با فشار شستشو بده یا به اصطلاح فین کنه. استفاده از اسپری‌های شستشو دهنده رو توی دوران نقاهت به شدت توصیه می‌کنیم. این کار کمک می‌کنه که گرفتگی بینی بعد از عمل نداشته باشن، تمیز کردن بینیشون راحت‌تر بشه، بوی بد بینی پیدا نکنن در دوران نقاهت و در کل پروسه کاهش تورم و بهبودی بیمار رو خیلی تسریع می‌کنه. در کل عمل انحراف بینی عمل سختی نیست. میتونم بگم بالای 90% بیماران بعد از عمل یه احساس خیلی خوبی نسبت به عمل دارن و ذکر میکنن که انتظارشون از بابت درد و مشکلاتی که دیگران بهشون میگفتن در حال حاضر نسبت به گذشته خیلی کمتره و خیلی از عمل راضی هستن و دوران نقاهت رو به راحتی تحمل میکنن بدون اینکه مشکل جدی براشون ایجاد کنه.